دوستان عزیز، نه منطقه نخلستونای مهم خوزستانه. دوستان عزیز، سازه هستش مثل طاق کسرا. دقت کنید، یعنی واقعا کمتر کسی شاید تو ایران چنین سازه یا در دل بیابانهای ایران که محل تردد کاروانها، لشکرهای بین امپراتوری‌های مختلف بوده. شاید چقدر زیبا و دهنه سازه بسیار بزرگی هستش. یعنی شاید میشه گفت طاق کسرای دوم. دوستان منطقه باستانی هستش، متر به متر باید بزنی و جلو بری. با ما باشید دوستان. حضور ارز کنم تو یکی از بهترین مناطق باستانی کشور، تو یکی از سایت های باستانی کشور هستیم. یعنی یک آدم آماتور پا بذاره چنین جایی، هر جایی یا دست به حفاری میزنه. دنیایی از سازه ها، سفال های با اشکال مختلف. من الان بین دو تپم، یه تپه سمت راستمه، یه تپه سمت. دوستان عزیزم، علیرغم این همه حفاری فیک و خسته کننده، با این همه هزینه های مالی و هزینه های وقتی، متاسفانه دوستان نمیتونن دقیق نقطه یابی کنن. تپه تومولوس به این بزرگی یک نقطه داره، نقطه بسیار عالی در عمق 1.80 متر الی 1.50 متر. یعنی بین این سیستان شما خیلی دقت کنید. دوستان با ما همراه باشید در ادامه. عزیزان من، من الان اصلا وایسادم در خود اولا که اومده 30 سانت زده که به خیال خودش به جنس برسه. ببین دوست عزیز من، کمتر از 5 ثانیه کمتر ما به این چیز واقعیت پی میبریم که اینجا تمام حفاری ها فیک بوده. خود تپه رو روش هم زدن، هیچ گونه ما علائمی نداریم. فقط در یک نقطه هستش که بسیار بسیار ارزشمنده. شما طول عرض همین چیز رو دقت کنید. خشت‌های باستان خشت‌های بسیار بزرگی هستن که در تمدن‌های قبل از اسلام، از ایلام تا ساسانی، سازهای بسیار جالبی حاکی. شما دقت به همین دهانه‌های سفال بندازید، چقدر جالب، چقدر حالا در پلوم یه چیزی پلوم می‌کردن، بسیار زیباست. دوستان در ادامه با ما باشید. در ادامه تپه دوم رو میبینید که بین ما دو تا تپه باستانی هستیم و کلی زمینای کشاورزی اطراف. تپه دست راستمون خالی از شیعه هست، علیرغم این همه سفال، علیرغم این همه ساز، ولی تپه دست راستمون یک نقطه‌ای در حاشیه پایین تپه داره. اینا خدمت دوستان عرض میکنم که دوستان به صورت حرفه‌ای بیان دنبال کار و همچنین در ادامه دوستان اینجا با ما باشید. دوستان عزیز، مناطق در چنین شما اگرم چیزی گیر نمیاد، حداقل میتونید دنبال مهره های باستانی باشید. ببین کف سازه، کف سفالای باستانی هستش. این تپه یعنی پر است از سفالای بسیار نادر، ولی اصلا من متاسفانه بگم دوستان اقدام به حفاری های فیک اینجا کردن، دست به یه سری حفاری هایی زدن که جز تلف کردن وقت چیزی به همراه نداشت. یک حفاری در بالای تپه، اصلا اون حفاری اصلا از لحاظ علم باستانشناسی خودش غلطه. همیشه اشیاء چیزا در حاشیه تپه، ورودی ها، جنس ها را بیشتر در حاشیه تپه باید بررسی کرد. یک نقطه هم داریم که یک درخت کسال هستش پشت تپه. خود تپه با این عظمت چیزی نداره. تپه روبروی ما اشیاء با ارزشی در حاشیه‌اش وجود داره که در فاصله تقریبا 400 متری من تفکیک کردم دو تپه رو. حالا که دیگه فاصلمون نزدیک شد، اگه دقت کرده باشین دقیقا در حاشیه پای تپه، در پای تپه یک ورودی به ما داده که انشالله ببینیم چی کار میکنیم. حجم زیادی سفال، حجم زیادی از سازه های باستان، ولی هر که بیاد تخصص نداشته باشه اینجا با این صحنه ها مواجه بشه، دیگه اینا برای ما عادیه. ببین در یک مکان چقدر باید اشیاء باستان وجود داشته باشه و
بخوای حرفه‌ای عمل کنی. حالا اگر ذهنت دیگه کنترل کارو بگیره دستت، که به راحتی هرچه تمامتر ذهن شما رو به سمت خودش میکشونه، خیلی راحت اینجا آدم آماتوری باشه دوستان عزیزم دست به حفاری میزنه. خواهشی که ازتون دارم مکان شما را به سوی خودش جذب نکن. تپه به این زیبایی برای من اصلا مهم نیست، چون من دارم از فاصله دور تشخیص میدم. تپه بغل اصلا شاید از لحاظ ابعاد، شکل و هر چیزی بخوای حساب کنی حرفی برای گفتن نداشته باشه نسبت به تپه دوم، ولی اون بار داره، این فاقد بار هستش. پس دوستان اینو میگم برای آمادگی ذهنی. رسیدید دنیایی از اشیاء باستانا دیدید، سفالی، سنگی، بله دقت کن، حتما باید دقت کنید دوست عزیز من، ولی این نیست که شما خیال کنید بله دقیق زدید به هدف. خب شاید در 100 متری اینجا سازه‌ای باشه، شاید در 200 متری، 300 متری، 400 متری، همینطوری که الان بین دو تپه چپ و راست الان یه جای ما نقطه داریم رو به طلوع آفتاب هستش و یک درخت کهنسالی هم هستش که پشت تپه است که یک شیء بسیار با ارزشی هم در اون مکان هستش. دوستان عزیز ذهنتون رو برش مسلط باشید و ذهنتون هیچ وقت شما رو به سمتی نکشه. اگر آماتور باشید در جای این مکان شما رو به خودش یه آن رو با جذب میکنه و خطای شما زیاد میشه. با ما باشید دوستان. همراهان گل همینطور که میبینید در پشت سر من دو تا تپه هستش. تپه سمت راست دوستان از دوست فیلم بردار خواهش کنم آنتنا رو بگیره در چه فاصله تپه ها آنالیز میشن. ببین تپه چیزی نداره، تپه بعدی پشت درخته، ببینید چقدر واکنش سریع هستش. من عمدن ببین به این میگن واکنش. ببین من ولی اگر بیام آخر تپه دیگه اون از تیررس من دور میشه، من باید حد وسط تپه رو بگیرم. ببین سریع جهت به من داد، دوباره سریع جهت، من در حاشیه تپه بالایی و درخت بزرگسالی هم که خدمتتون عرض کردم بین این نخلای زیبا این درخت کهنسال اینجا هستش و نقطه ما رو ببین با چه فاصله ای ازش قرار داریم. طبق دهنه های آنتن شما دیگه متوجه میشید که ما در چند متریه، چون اینجا چشمه هست و یک درخت کهنسال. ما تقریبا در 20 متری نقطمون هستیم و حرکت میکنیم که نقطه رو اونجا داشته باشیم دوستان. همینطور که مشاهده میکنید آثاری از تمدن‌های باستانی که ریزش کرده. قلعه باستانی چیزی بوده و درخت کهنسال ببین که قطر این درخت کهنسال چقدر هستش. نقطه‌ای که دستگاه به ما داده کجا هستش دوستان؟ اینجا رو داشته باشید. من اینجا نقطه رو گرفتم. عمقی هم که به ما اینجا داده در عمق 3 متری این درخت تنومنده، در عمق 3 متری هستش و رو به یک درخت کهنسال دیگه که در نزدیکی هست، یعنی با اون درخت کهنسالی که نقطه دقیقاً بغل همین درخت کهنسال. شما ابعاد این درخت کهنسال رو تو مناطق چیز بیاید با من مقایسه کنید، ببین این درخت چقدر بزرگ هستش، تنه درخت به حدی بزرگ هستش. همچنین درخت های باستان گاهگداری جاسازهایی تو بدنه خودشون هست که ما اینجا زدیم و چیزی به ما نداد. دوستان عزیز در ادامه با ما باشید. درود مجدد دوستان عزیز. همینطور که گفتم مبحث تپه های باستان در خوزستان بزرگ مبحث بسیار مهمی هستش. اتفاقا اگر بخوایم از لحاظ علمی و فنی یه چیزی رو ثابت کنیم، در آوردن بین تمام مثلا بیایم سطح بندی کنیم، پله بندی کنیم، میشه گفت که راحت ترین دسترسی به قبرهای درون تپه ها هستش یا درون شیب تپه ها، چون اینا نقطه حساب میشن و به راحتی پیدا میشن دوستان عزیز. همینطور که در ادامه دیدید تپه های بسیار مهمی حول و حوششون بودیم در محدوده استان متمدن و زیبای خوزستان و چه حفاری هایی متاسفانه زدن که این حفاری ها دوستان گلم جز صرف انرژی الکی و وقت الکی گذاشتن چیزی حاصل دسترنجشون نشده. ببین دوست من، نوع حفاری به شما میگه طرف چی کار است. شما اگر یک آدم حرفه‌ای باشید
نگاه به حفاری طرف بندازید متوجه میشید او فردی که اومده اینجا، حالا بمانند مارک دستگاهش چطور بوده، آیا ایشون خودش آدم حرفه‌ای بوده یا نبوده. اینجا شوخی بردار نیست، منطقه باستانی هستش و باید با دقت خاص همه چی رو زیر نظر بگیری. طرف میاد یه چاله دایره‌ای بدشکل بدقواره در میاره از دل زمین یا از دل تپه باقی، نشون میده که طرف آماتوره. دوست من، عین یک قوطی سیگار وینستون باید کار کنید، چه مربع چه مستطیل. بعدش حالا بریم رو مثلا سازه‌ای که شاید دایره‌ای باشه، خودش چا باشه، اینا بمانند، ولی بهره برداری عالی در محیط‌های دشت و تپه‌های مثل خوزستان یا جای بسیار بکری که در سراسر ایران پراکنده است. ما نمیتونیم بگیم کجای ایران، اصلا تمام ایران، امپراتوری ایران گسترده بوده، ولی خب جایی مثل خوزستان، چهارمحال، کل استانهای دیگه، حالا فارس، جنوب لرستان، ایلام، همدان، تبریز، مشهد، ری، تهران، اصفهان، تبریز، شهر سوخته، آقا کل محدوده ایران شما ایلام در نظر بگیرید تمام باستانیه. ولی دقت میخواد عزیز دل من، دقت و حوصله. یه خواهشم که از دوستان دارم، دوستان خواهشن رو مسئله هدف زنی که بهش میگیم همون نقطه زنی، خواهشن عجله نکنید. دوستان 10 روز یا 20 روز یا 2 ماه یا 3 ماه وارد حرفه دازینگ شدن و میخوان سریع به نتیجه برسن. دوست عزیز من، اصلا یک هواپیمای F-35 هم بیارن با بهترین متخصصین آموزشی هم در اختیار شما بذارن تا شما بخواین حرفه‌ای پرواز انجام بدید، یا اصلا یه راننده موتورسیکلت آماتور میخواد موتورسیکلت یاد بگیره، خودش چقدر زمان بره. حالا وای به حال این دستگاه دازینگی که عین نوت موسیقی هستش، به ریزترین واکنش ها باید واکنش نشون داد و نتیجه گرفت. دوست عزیز من، دوستان عزیز، میریم جهت آموزش از نزدیک، با ما باشید. عزیزان، همینطور که دقت میکنید آجرها و چیزهایی که در سازه‌های بسیار مهم به کار میرفتن، حالا یا آجر پختن یا ترکیبی از یک نوع گل خاصن که طی حرارت بالا و در کوره های بسیار باستانی اینا رو به عمل میاردن جهت سازه و خیلی هم از بافتشون سنگین هستش. دوستان عزیزم، ما در خدمت عزیزانم هستیم، انشالله بتونیم که تمام مطالب امروز یک جا خدمتتون عرض کنیم. بحث تپه ها، دوستان عزیز، بریم جلوتر من یه توضیح بدم. بحث تپه های باستانی بسی نیست که راحت بشه از کنارش گذشت. هر تپه، آقا تپه های سیلک کاشان رو فرض کن، هر جای دیگه، هر منطقه، شما اصلا شاید راحت تونستین یه چیز طبیعی شکار کنید، اصلا شاید شما تونستین یک تیکه از طلای طبیعی تو مسیر پیدا کنید. حالا من این همه جاهای باستانی که من دارم شما ارائه میدم. دوستان عزیز، شرایط رو دوباره مرور میکنیم، دستگاهمون رو آماده میکنیم، آنتن گذاری میکنیم، سعی میکنیم دستگاهمون نکات یا ریزن اینا نکات، شاید یه دوستی الان اولین بار پیج ما رو دنبال کرده باشه. دوستان، هیچ گونه استکاکی بین پایه و آنتن نباید وجود داشته باشه، یعنی آنتن به حدی روان باید کار کنه که هیچ سایشی رو با بدنه ایجاد نکنه. این تست که انجام دادیم، ما الان باید اگه قراره تپمون بزرگ هستش که 100% باید از بالا بزنیم بیایم پایین، ولی اگر قبرا در حاشیه تپه، در حاشیه‌ان، یعنی اصلا رو به سر بالایی یا سرازیری تپه نیستن و در حاشیه پایین تپه هستن، اینجاست که دقت میطلبه. اینجا دوستان عزیز، ما فرض کنید ما الان در 50 متری ما یک سایت باستانی هستش. خب این سایت باستانی ما که نمیشه مستقیم بریم رو خود سایت اونجا دستگاه بزنیم. اگر ما مستقیم بریم اونجا دچار خطای محاسباتی شدید میشیم و موفقیتمون به
صفر اصلا کاهش پیدا میکنه. ما باید اول منطقه رو بزنیم. به چه دلیل؟ چون برد شعاع آنتن ها، وقتی ما آنتن ها رو میگیریم و کلا منطقه رو میخوایم اسکن کنیم، شاید یه آنتن بخوره، شاید دو آنتن، ولی هر چیز ما نزدیکتر به نقطه بشیم تعداد آنتن خورامون بیشتر میشه. به چه دلیل؟ چون ما نزدیکیم. مثل اینه که شما توی درگیری نظامی شرکت دارید و مثلا 20 نفر روبروتون میاد، شما در یه فضای مناسب هر 20 تا رو میتونید با گوله بزنید. ولی شما فکر کنید در یک مثلا ساختمون در تو این و چطوری میخواید گلوله بزنین، این در اون پنجره، این ورودی اون ورودی، خودش اشتباه میکنه آدم، بالاخره خطا پیش میاد. ولی وقتی روبرود فضا داشته باشی به بهترین نحو میتونی کارت انجام. ما این زمین رو الان تقسیم بر دوش میکنیم، میشه با یک آنتن زد. ما الان همینطور که دوستان میبینن، جهت اینکه دوستان دقیقاً آنتنا رو ببینن، ما یه سنس انجام میدیم. خوراکمون باستان نقره هستش، طلا هم میدیم. ببین ما الان اینجا که بزنیم حد یعنی نصف بیشتر این زمین روبرویی که در 50 متری 70 متری ماست تحت پوشش هستش. دوستان داشته باشید. خب دوست عزیز، وقتی من این حرکت اینجا زدم، چنانچه بنده با این همه مثلا میگم بالاخره حرفه‌ایم و کننده واقعی کارم و میتونم در تحت هر شرایطی کار انجام بدم، در هر محیط، سخت، شنی، صخره‌ای، و برای من هیچ چیز مهم نیست. بنده اگر برم در فاصله 5 متری یا 10 متری همین هدف، حداقل من باید 10 تا یا 5 تا یا 8 تا آنتن بزنم. خب این 5 تا 10 تا 8 تا آنتن روی مغز من، روی مشت من، روی اعصاب من تاثیر داره و منو خسته میکنه. ولی من در همینجا میزنم، سمت جنوب کار رو گرفتم، میام سمت شمال کارم. دوستان داشته باشن، ما سمت شمال کارم اینجا میگیریم. دوست عزیز ببین، از دوست فیلمبردار خواهش میکنم دقیقاً زوم کنه رو آنتنا که آنتنا به شدت درون فیلم پیدا باشن. ببین دوست من، الان این بحث توضیح من یکی دیگه، من 2 قسمتش کردم، یکی شمالی یکی جنوبی. خب من میتونم 3 قسمتش کنم، جنوب، وسط، شمال. الان ما وسط کارم میگیریم. ببین دوست عزیز من، با خوراک نقره ایم الان. خواهشاً سرعت واگرا و همگرا بودن دستگاه را مد نظر قرار بدید. چیزی که شما را به جنس میرسونه، چیزی که شما را به موفقیت 100% میرسونه، چیزی که ثروت در اختیار شما میذاره، به کسری از ثانیه، به میلیمتری بنده. گفتم ساکسیفون رو بذار تو دست شماعی زاده، دیوونت میکنه. بده به منم معلوم نیست، یک خلاصه صدای ناهنجاری در میشه که اون ورش پیدا نیست. پس باید با دقت روی تمام حرکات دقت داشت. بازم دقت کنید دوستان، اینا جهت آموزش دوستان هستش. ما تپه روبرویمون رو که میبینید، تا الان ما تپه جز هیت کاری ما نیست، ولی همین جا که ما میزنیم تا شعاع 50 متر ارتفاع تپه رو میزنیم، چون از راه دور داریم میزنیم. اگه از نزدیک بزنیم نه. از مزیت‌های راه دور آنتن زدن خیلی زیاده. الان من یکی یکی تکنیک‌ها رو برای شما ارائه میدم. ببین دوست عزیزم، دوباره خواهشی که ازتون دارم، اگر سرعت یک دستتون با یک دست دیگه‌تون، چه حین واکنش همگرا چه یا واگرا برعکس باز شدن، کمی بالا و پایین شد، اینو بدونید که مقصر واقعی دازور هستش. ببین 2 تا آنتن با چه سرعتی حرکت میکنه دوست من. سرعت مساوی بدون کوچکترین چیزی. خب ما اقدام به تعویض خوراک میکنیم. حین تعویض خوراک نکته کلیدی که خیلی هم مهمه و اینجا باید یادآوری کنم بهتون بگم، علاوه بر تمیزی با پارچه که با پارچه کلا دستگاه رو تمیز میکنید از نوک آنتن تا دسته ها و خود انگشتتون، هم انگشتتون که چیز روش سواره پاک میکنید، چند ثانیه‌ای دستگاهتون هم روی زمین بذارید. یعنی این باعث یک سنس طبیعی چیز میشه. متوجه هستید؟ ما اقدام به در آوردن
انگشتر باستانی بسیار بسیار مهممون میکنیم. من دنیایی برای انگشتر، یعنی شاید به اندازه یک جهان برای من این انگشتر مهم هستش و عجیب. من یه خوراک طلا پشت بردارم بیارم خدمت دوستان. انگشتر رو دوستان عزیز میذاریم پشت سرمون، یعنی انگشتر خوراک اولت باید پشت سرت باشه، نباید در میدان دید شما باش. انگشتر رو اونجا میذاریم. دستگاهتون رو دوستان، اینجا ما بحث آموزشه. دستگاه رو از نوک دستگاه تا انتهای دستگاه رو باید تمیز کنید. دوستان با ما باشید. دوستان عزیز، همینطور که میبینید وقتی ما صحبت از تمیزی دستگاه میاد، این نیست که شما حالا در یه طبیعتی باشید و چیز باشه خدمتتون، اونجا آب نباشه، نمیدونم حالا صابون نیست، ریکا نیست، فلان نیست، نه، چند قطره آب میچکونید رو پارچتون و میخوام اینا نکاتی هستن دوستان دقت کنید، این شوخی نیست. دازور میگه من اشتباه کردم. آقا اشتباه کردید دوست عزیز من، اشتباه محاسباتی خودته. کل این آنتنا از پشت، ولی مواظب باشین رو زاویه 90 درجه زیاد فشار نیارید. تمیز میکنید دستاتون کامل تمیز، بخصوص جایی که شما خوراک میذارید. اینا نکاتی هستن دوستان با موفقیت فاصله ای ندارن، یعنی موفقیت با این کارا به موی بنده. کل پایه رو دوباره تمیز میکنید. ببین اینا نکاتی هستن برای اولین بار شاید یکی در جهان بخواد به یک هزارمش اشاره کنه. ما از 0 تا 100 داریم آموزش میدیم. هر کدوم تمیز کردی جدا جدا روی یک محیط نزدیک خودت قرار میدی، میذاری اونجا تا سنس بشه با زمین. دوباره آنتن بعدی. اینا شوخی نیست دوستان، اینا رو نکات ضعیف نگیرید. من دوستامو دیدم تقریبا 70% حرفه‌ای هستش. دیدم دستگاه تو دست دوستمون میگیره کار میکنه، میگم بابا تو داری چیکار میکنی؟ میگه خب با چیکار؟ گفتم بابا بدن طرف اصلا یون بدن ایشون با بدن تو متفاوته، تو داری چیکار میکنی؟ دارید یه حرکت باطل، یه کوچکترین اشتباه محاسباتی باعث میشه یه کاری کلن از مدار خارج بشه و بازدهیش صفر. خب دوستان ما تمام پایه هامون رو تمیز کردیم، گذاشتیم بغل، دستمالمون هم میذاریم یه گوشه دیگه وامیسه. انگشتی که خوراک بشه یا کف دستی که خوراک بشه اینا شوخی نیست، اینا رو تمیز کنید دوستان. انگشت چیز. خب بنده اقدام به خدمت دوستان عرض کنم، برداشتن خوراکم میکنم. خیلی ساده بابا، 10 تا 20 تا 30 تا 5 تا 500 تا تکنیک یاد بگیر، یک عمر زندگی لذت بخش انجام بده که نه هفته برات مشخص باشه نه ساعت برات مشخصه که ساعت چنده، چند شنبه است، امروز یک شنبه است، امروز 5 شنبه است، امروز بابا از این قوانین من درآوردی بشریت بیایم بیرون. کارتو با اصول انجام بده، از لحظه لحظه زندگی لذت ببر. فقط باید دقت کنی یا پشت کار داشته باشی. نه شنبه واسط مهمه، نه دوشنبه، نه آقا بالا سر میخوای مرخصی بده نده. اصلا سیستم زندگی، اشل زندگی طوری دیگه است. دنیای زندگی با دازینگ فرق میکنه با زندگی های معمولی. خب دوستان ما خوراک گذاریمون رو انجام دادیم. چون اون انگشتر بوده ما اینو دقیقا در نزدیکترین حالت آنتن به چیز انجام میدیم، به پایه. و یک چند تا تکنیک دیگه هم هست که بعد باید برای دوستان عرض کنم در حالا یا همین پار یا پارتایی بعد. خب دوستان ما دوباره زمینمون رو با طلا میزنیم. ببین دوست من یه سنس بلند میشی. ببین دوست من سرعت یکسان. ببین عزیزم اینم سرعت یکسان، اینم سرعت یکسان. دوستان عزیز یک چیزی که خیلی عجیب هستش و انشالله ما میخوایم در یک پارت ویژه یک کفاری بسیار بسیار مهمی بزنیم. یک کفاری بزنیم که به قولی ببینیم انشالله میتونیم جایزه اسکار فیلم کوتاه اسکار رو ببریم یا نه. بدونن دقیقاً کار با دازینگ یعنی چه، ولی جای تأسف زیادی هستش که متاسفانه
در کشور ما علم دازینگ ناشناخته باقی مونده. این خیلی جای تأسف هستش. حالا نمیدونم به چه دلیل. مافیای بازار واردات دستگاه هستش، هر چی اسمشو بذارید. خیانتی شده به اباحت و کلاس و علم بینهایت دازینگ. چون اگه کسی بود 10 سال 20 سال 30 سال یا بیشتر یا کمتر دازینگ رو چیز میکرد، به مردم آموزش میداد، شاید الان هزاران خانواده بهره‌مند بودند از امتیازات دازینگ و زندگیشون خیلی مهمتر از این حالت. خب دوستان عزیز، یک مبحث دیگه، پایه های تپه، مثل پاشنه تپه. اگر اینجا دقت کنیم، ما دیگه تپمون از اینجا، تپه سمت راستمون، ما کار به تپه جلویی نداریم. تپه سمت راستمون تقریبا از 30 متر اینجا شروع میشه. اگر شما میخواید دستگاه بزنید باید برید از بالا، ولی ما چون الان نزدیک این مسیر هستیم، اقدام به زدن یک دستگاه اینجا میکنیم. دوستان با ما باشید تا در جریان کار قرار بگیرید. همیشه هم اول از خوراک طلا استفاده کنید، 2 از خوراک طلا، 3 نقره و مفرق. چون خدمتتون عرض کردم فلز 7 جوش و فلز 7 جوش هم خوراک نقره توانایی گیرایشو داره، هم طلا، چون ترکیب 13% هستش از 13 فلز متفاوت. پس شما هر خوراک طلا داشته باشید یا نقره داشته باشید، برای کشف فلز 7 جوش که فلز بسیار مهمی هستش و گران قیمت هستش، چه طرحهای زیبایی و چه چیزایی که باشون نمی ساختن به خاطر استحکام بالاشون، میتونید اونم کشف. دوستان ما تپه فقط اگر در پایین دست بودیم، نه این که در وسط کار باشیم بخوایم برگردیم، در پایین دست یک نقطه آخرین جایی که دیگه تپه به زمینای کشاورزی برخورد میکنین یه آنتن میزنیم. ببین الان واکنش هر 2 تا دست من و دوستمون داشته باشه. روی فلز طلا هیچ گونه واکنشی ما نداشتیم دوستان عزیزم. اینا نکاتی هستش. حالا فلزاتتونم میتونید هی جا به جا کنید و طی مسیر کنید، اما بهترین روش از بالا زدن رو به پایین هستش در تپه ها و محیط هایی که سراشیبی داره، چون خستگی غالب نمیشه دوستان. و بدنی که خسته نباشه بهترین عمل کرده داره، ذهنی که خسته نباشه بهترین بهره برداری ها داره. پس نزنید به سر بالایی. همین نفس زدن تون، همین خستگی که به بدن وارد میشه، روی تک تک اعضای بدن، روی مغز، اعصاب، دست، همه چی تاثیر داره و کار به خطا میره. دوستان عزیز با ما باشید. عزیزانم همونطوری که من اشاره کردم، گفتم عزیزان میبینید یک تپه بسیار مهم باستانی در کنارتونه، نه یه تپه، 2 تپه، نه 2 تپه، 3 تپه، اصلا دنیایی از تپه‌های باستانی کنارتونه. امکانش هست در اون زمین‌های کشاورزی و که الان مثلا مردم کشاورزی میکنن اونجا و زیر کشتن، اونجا شما به چیزی بر بخورید. این اتفاقا ما اینجا زدیم، الان میخوایم به دوستان نشون بدیم از نزدیک. روی خوراک نقره هستیم، دستگاهمون رو تمیز کردیم و بعد روی طلا. ببین دوست عزیز من، سرعت واکنش رو در نظر بگیرید. دوست عزیزم اینجا رو فقط داشته باشید، خواهش میکنم. سرعت واکنش رو ببینید. من رو به جهت شمالم، ولی عیناً دستگاه رو به جهت شمال غربی جهت به من داد، خیلی هم با سرعت و قابل قبول به من مسیر داد، میگه مسیرت عوض کن. خب من اینجا چیکار میکنم؟ من الان میدونم که مسیر من رو به شمال شرقه. خب من که نمیشه اینطوری بزنم، من باید حتی خود جهت بدنم هم تراز کنم رو به شمال غربی. ببین دوست من، دقیقا روی مشت، روی آنتنا و روی با چیزا دقت کن. ببین آنتن دست چپ چرا کمترین تکانه داشته، کمترین واکنش داشت؟ چون آنتن دست چپ دقیقا روبروی نقطه است، ولی آنتن دست راست میاد و جبران میکنه که خودشو برسونه و مسیر رو به ما بده، میگه اینجاست. خب من الان اگر برگردم
دوباره این اتفاق واسه آنتن برعکس میفته. آنتن دست روز مکانه، آنتن دست چپ برمیگرده و میگه خب الان مستقیم وایس. من دیگه باید اینجا شرایط ما بسنجم و مستقیم همون حالتی که گفتم. شما 3 حالت میزنید. یه حالت دستتون از بدنتون جدا میکنید که خیلی سریع ببین. این هم واکنش شما در نزدیکترین جا هستیم. ببین واکنش به ما داد. ما در 20 متری 30 متری مکانیم. یه مطلب دیگه، من بازوامو میچسبونم به بدنم. یه بار بازو فقط. ببین دوست من، بازم همینطور جواب خوب گرفتم. یه بار بازو و آرنجا میچسبونم. این برای افرادی هستش که واقعا مبتدیان، خیلی بهشون کمک میکنه. الان ببینید چه حرکتی. ببین بازم سریع به من واکنش نشون داد. چند ثانیه‌ای که من به شما میگم اجازه بدید تا دستگاه حریم رو مشخص کنه، نقطه فکر رد کنه چیه. ببین همینجا دهنه آنتنا رو در نظر بگید. همین چند ثانیه چقدر تأثیر داره. ببین دوست من، ببین الان من متوجه نقطه شدم. اگر از اول دقت کرده باشین، دستگاه اومد جا را گرفت، یک حرکت کوچیک انجام داد، چندین ثانیه که بهش وقت دادیم لوکیشن اصلی رو به ما میده. پس دقت کنید روی همون چند ثانیه آخری که دارید لوکیشن رو میگیرید عجله نکنید. بازم دوستان این نکته تأکیدی است. باز دقت کنید، باز دقت کنید، باز دقت کنید. ببین دوست من، بله الان من میدونم که لوکیشنم دقیقاً کجاست. یعنی همین الان که راه بیفتم صاف شاد دارم 1 متریش وایستم. دوستان عزیز میریم روی لوکیشن کار و خدمت دوستان عرض کنم اونجا نقطه به ما داد. باز ما یک برنامه ریزی میکنیم و اقدام به تعویض خوراک میکنیم. اینجا با نقره به ما داد، میخوایم ببینیم با طلا هم به ما میده یا نه. ما تعویض خوراک کردیم، دستگاهمون رو تمیز کردیم، مراحل تمیزی کار رو انجام دادیم و میخوایم ببینیم طلا که نقره به ما داده آیا میشه فلز دیگه هم در اونجا باشه یا نه. ما اقدام به تعویض خوراک طلا کردیم و یه جهت رو میزنیم که پاک باشه. چیزی به ما نداد. ببین دوست عزیز، متاسفانه روی طلا واکنشی دوستان داشته باشید. روی طلا ما واکنش نداریم دوستان من. اینجا رو بگیرید، دقت کنید. یعنی ثانیه مکس میکنه به خاطر وجود محیط بازسان، ولی رد میشه. دوستان عزیز، در مسیر مستقیم ما در 30 متری ما یک نقره هستش. حالا ظرف هستش، انگشتر چی هست من نمیدونم. ما میریم اونجا و خوراک طلامون رو حذف میکنیم که انشالله بتونیم اونجا نقطمون رو پیدا کنیم. با ما باشید دوستان عزیز. ما الان حدودا یه 20 متری جابجا شدیم، نه اینکه حرکت کردیم. دستگاهمون رو برداشتیم اومدیم جلوتر، نزدیکتر از نقطه. الان میخوایم نقطمون رو پیدا کنیم. ببین دوست من، ببین وقت میدیم، بازم وقت میدی دوست من، نه اینکه تا اومد به هم بگی بله من پیداش کردم. آقا پیدا کردی ولی چند ثانیه وقت بده تا دستگاه نقطه فکر رو ردش کنه. اجازه بدید من اطرافم یکی بزنن که مطمئن بشم. بله بله، ما جابجا میشیم و میریم به سمت نقرمون. دوستان عزیز، منطقه باستانی که نقره به ما داده، ما حرکت میکنیم، دستگاهمون رو جمع میکنیم. هیچ هم بخوای راه بری خب خطای 100%. شما باید حرکت کنی 20 متر 30 متر 40 متر، نرسیده به مکان استراحت کنی. بستگی به محاسبه نوک آنتنا داره. خب دوستان ما وایسادیم یک استراحت و تقریبا نزدیک به نقطه ایم. میخوایم ببینیم در چند متری نقطمون واقع هست. دوستان یه رد بغل راست تفکیک کنیم، اول چیزی نداره. سمت دیگرم بزنیم، چیزی نداره. خب برمیگردیم رو نقطه اصلیمون. بله دوست من، دوستان عزیز، دوستان خواهش میکنم با توجه به دهنه 2 آنتن، نزدیک بودن دهنه 2 آنتن حدس بزنید ما در چند متری مکان هستیم.
مکان ما نزدیک به شاید 7-8 متر با ما بیشتر فاصله نداشت. شما این راه رفتن حتی اگر نقطه هم ردش کنید جای نگرانی نیست. نقطه رو رد کردی برعکس دستگاه های دیگه که کلی وقت میگیره، شما از نقطه هم که رد شدی برمیگرده دستگاه میگه آقا جلو چیزی نیست پشت سرت، برمیگردی پشت سر نقطه رو دقیق میزنی. من الان دوباره در نزدیکی نقطه قرار میگیرم، یک جهت بزنم برای پاکسازی دستگاه که دستگاهم ریلکس بشه و آماده حمله به نقطه. ببین دوست من، همینطوری که مشاهده میکنید خیلی هم جالب هسته، چه سازه عجیبی درون همین علفایی که اینجا سبز شده. نقطه ما دقیقا چون نقطه نزدیکه من اقدام به راه رفتن میکنم. ببین چون نقطه نزدیکه در 2 متری 4 متری من هست، من اقدام به راه رفتن میکنم. دیواره ها را از دوست فیلمبردار من خواهش میکنم که دقیقا روی آنتنا باشه، ببینه واکنش آنتنا از بالا چطور هستش. ببین دوست من حرکت میکنم آرام، حرکتی که میگم آرامه. ببین دوست من، اولین ضربه در اینجا به من داد. چند ثانیه صبر میکنی. خب 10 ثانیه ما صبر کردیم، اولین دیوار رو به ما داد. دیوار اول ما با پا یک علامت گذاری میکنیم تا بعد بیایم روش علامت بزنیم. با پای صاف میکنیم همون مکان رو با پاتون فقط تمیز صاف کنید. خب نقطه دیواری اول کار ما اینه دوستان. ببین من دوباره از عقب بیام، از دورتر میام. ببین اینجا اول دیواره ماست. من وارد محیط باستانی شدم، تو مرکز کارم، تو مرکز اشیاء باستانی هم. ببین قفل سینه رو خواهشاً دوستان اشتباه نکنن. بعضی از دوستان میگن آقا میاد روی هم ضربه دره، بعضی ها میگن اریبه. هیچ فرقی نداره، قفل سینه است. ببین دوستان، اگه دوست فیلمبردار ما بیاد نزدیکتر و زوم کنه، ما الان قفل سینه رو میخوام نشونتون بدم. یا قفل سینه ضربه در کامل، ببین 2 ضربه در میاد روی هم اینطوری میشه، یا نه یا میاد دوتاش یه خط موازی مثل یک مساوی جلوی هم قرار. ببین دوستان اینم هستش، اینم قفل سینه. یعنی قفل سینه ما 2 تا داریم، یه ضربه در روی سینه داریم، یکی هم 2 تا آنتن میان روی هم اینطوری وای میستن به این شکل. یعنی دقیقاً به این شکل روبروی هم وای میستن. ولی خب هیچ تفاوتی نداره، چون تو کامنت ها بعضی از دوستان سوال کردن، ما اینجا واجب دونستیم. ببین الان قفل سینه رو ببینید دوستان، دقیق سرعت داشته باشه. ببین دوستان وقتی من میگم سرعت واکنش رو داشته باشید، خواهش میکنم اینو میگم، سرعت واکنش دستگاه شوخی نیستش دوستان. ببین سرعت واکنش چنان در ثانیه اتفاق میفته. یعنی از اولی که من دستامو شستامو برمیدارم تا موقعی که آنتنا بیاد قفل بشه، ببین چند ثانیه طول میکشه. یعنی هیچ فرقی نداره، به قدری سرعت بالاست که اصلا تعجبه. روی سینه قفل که شد، ببین دوست من قفل سینه رو داد. حالا قفل سینه شدید اینجا، ببین این قفل سینه رو بهش میگن شدید. قفل سینه خیلی شدیده، اینا میگن قفل شدید. من قفل سینه‌مو آروم ادامه میدم تا ببینم محدوده کارم تا کجاست. این نکته خیلی کلیدیه. تپه های اطراف رو دیدیم، یه تپه جنس داشت، 3 تا تپه نداشت. الان تو زمین کشاورزی به ما بار داده، اونم چه باری با چه سرعتی. خب من اینجا شروع میکنم به راه رفتن. قفل. ببین دوستان ضربه در داشته باش. اگه من بخوام برگردن دوباره وارد حریم چیز میشم، من بخوام بیام بیرون راحت دستگاه برگشت میده، میگی محیط رو ترک کردی. ببین این دیوار چیز میشه، دیوار آخری، یعنی دیوار بالایی کاره. من یه لحظه دیگه بیام عقب قفل سینه دارم، بیام جلو برگشت دارم میاد روی روی حالت ضربه در اول. الان از بالا میزنیم، ما جهتمون رو علامت گذاری کردیم، با پا جاش رو صاف کردیم. خب از اینجا میزنیم دوباره. ببین دوست من خیلی ریلکس.
ما الان دو جهت زدیم، دو جهت دیگه مونده، جنوب به شمال زدیم، الان شمال به جنوبه. ببین دوست من این سرعتمونه، باز دقت کنید این سرعتمونه. خب فرصت میدی، فرصت که دادی یکی هم بلند میشی میزنی دوست عزیزم. خب فرصت میدی، اینجا ضربه دری که میخواد بسته بشه دیوار دوم هستش، دیوار دومم اینجا میزنیم. ببین دوست من اینجا هم صافش میکنیم. الان اگر بخوایم محاسبه کنیم این 1 متر، این 2 متر، تقریبا 2 متر و 20 تا طول کارمون. خب ما میایم شمال جنوب زدیم، الان میایم شرق به غرب میزنیم. خب اینم از شرق فاصله میگیریم از نقطمون. اگر بریم دقیقا رو نقطه وایسیم معلوم نیست، شاید توش باشین یا بیرون، حرکت آنتن ها ناموزون میشه. میخوایم پله پله جلو بریم. ما اینجا دوباره یه نقطه دیگه میگیریم دوستان. ببین دهنه آنتن آمد به هم، 7 ثانیه 10 ثانیه 5 ثانیه وقت میدیم. بله خب الان که دیگه مطمئن شدن جهت هم درسته میرم جلو. ببین دوست من ابتدای ضربه در دیوار سوممونه، یعنی ما دیوار شمالی ها پیدا کردیم، جنوبی ها پیدا کردیم، الان دیوار شرقه. خب دیوار شرق هم اینهاش. خب دیوار شرق هم چیز کردیم، برمیگردیم میریم رو به غرب. الان میخوایم دیوار غربی کارمون، لوکیشن کارمون رو دقیقا در بیاریم. دوباره همون کارا میکنیم. ببین دوست من، ببین بسیار عالی. ببین سرعت واکنش چطوری هست دوستان. ببین چند ثانیه که من میگم وقت بدی دلیلش چیه؟ دلیلش اینه که نقطه اصلی رو به شما بده. ببین الان نقطه داد به شما. خب دیوار پایین اینجا میشه. خب من حرکت میکنم دوست من، میام روی لوکیشن. بله اینجا هم دیوار غربیمون. خب ما الان علامت گذاری میکنیم. الان ما دیگه اینجا علامت گذاری میکنیم دوستان. دستگاهمون رو زمین میذاریم. من چند تا سنگ ور میدارم میذارم مثلا اینجا. این یه نقطهشه دوست من، درست؟ این یه نقطه دیگه شه. ببین ما داریم لوکیشن ترسیم میکنیم. این دومین نقطهشه، این سومین نقطهشه دوست من. ببین لوکیشن دقیق، یک نقطه شمال شرق، میریم رو نقطه جنوب. رو نقطه جنوب هم علامت گذاری میکنه. خب دوستان معذرت میخوام، من دقیقا الان وسط لوکیشن وایسادم. اگر دقت کرده باشید و ما بخوایم یه خط طولی این لوکیشن رو به هم وصل کنیم، ببین الان ما عرض کارمون زیر 2 متره، 1 متر و 70-80 تا 1 متر 70-80 تا 70 تا عرض کاره، در صورتی که طول کار 1 متر 2 متر، حالا شاید 2.20 تا بشه. خب ما الان لوکیشن کار رو در آوردیم. لوکیشن کار باید طوری باشه که شما بتونید خطوط رو به هم ربط کنید. شما میایید اگر بخواد شمال شرقی ها بزنید، شمال شرقی، شمال غربی، یه علامت دیگه اینجا بهتون میده، یه نقطه دیگه اینجا به شما میده. ببین اینا نکاتی هستش که برای در آوردن لوکیشن شوخی نیست. این صحبتایی هستش که فوق حرفه‌ای داریم. شما اگر رو به شمال شرقی بزنید یه نقطه اینجا به شما میده. اگر رو به شمال غربی بود، شمال شرقی بزنید یه نقطه هم اینجا به شما میده. اگر رو به شرقی بزنید یه نقطه اینجا به شما میده. و اگر رو به سمت جنوب غربی بزنید یه نقطه هم اینجا به شما. خب ما الان اگر دقت کرده باشید با یک سازه مربع شکلی تا حدودی مواجهیم. سازه مربع شکلی که خطوطش رو به هم رسم میکنیم و اقدام میکنیم به حفال. خب ما الان میخوایم یه عمق زنی کنیم. دوستان یه عده از دوستان میان تو فضای مجازی میگن عمق اینطوری باید به دست بیاری، طول رو به اضافه عرض میکنیم، تقسیم بر 2 میکنیم. خب این 2 تقسیم بر 2
مساوی با 4 تقسیم بر 2 مساوی با 2 یعنی 2 متر. این یک حالا این محاسبه از کجا شکل گرفته من نمیدونم، ولی دقت ترین حالت اینه که ما وارد وسط لوکیشن بشیم. ببین این لوکیشن ما، خط فرضی ما رو دوستمون بگیری اینجا ما ممنون میشیم. این خط فرضی دیوار رو به غرب، دیوار رو به جنوب، دیوار رو به شرق، دیوار رو به شمال. من الان وسط لوکیشن اقدام به زدن میکنم. ببین سرعت دوستان، از دوست فیلمبردار من خواهش میکنم یکم نزدیکتر باشه که سرعت آنتنامون رو با دقت بسیار زیادی بگیره که بدون ما دوستان بدونن ما با چه منطقه‌ای مواجهیم. ببین دوستان سرعت واکنش رو داشته باش. این اصلا منو نه اینکه امیدوار میکنه، اصلا منو برده تو ابرا. خب من نقطه آنتن دست چپ ما روی زمین میذارم، آنتن دست راستم میاد بالا. چون محیط دشتی هستش، به ازای هر دور خلاف عقربی ساعت 1.5 متر حساب میشه. ببین ما میخوایم اختلاف عمقگیری هم با اون عدد و دقت دستگاه اینجا به دست بیاریم. دست چپمون راستمون میره بالای سرمون، دست چپ روی نقطه قشنگ مماس، نوکش روی زمین، انگشت پشت انگشت شست پشت آنتن و این هم همچنین انگشت شست پشت آنتن دست ها و رهاش میکنی. وقتی ریلکس بودی رها میکنی. شما دوستان بشمرید این 1.5 متر 1.5 متر به علاوه حدوداً 15 سانت میشه 1 متر 65 سانت. 1 متر 60 سانت عمق اینجا هستش. حالا ما اگر بخوایم با اون عددی در بیاریم، عددی به ما 2 داده، نزدیک 50-60 سانت اختلافه. خب اینو باید بیاییم ما چطوری برطرف کنیم دوستان ببینید لوکیشن کار در آوردن اینه که شما دوست عزیزم لوکیشن خطی در بیارید. ببین این قسمت شمالی لوکیشنمون هستش. دوست عزیز فیلمبردار مگه با ما تشریف بیاره، این لوکیشن شمالمون هستش، این لوکیشن شرقمون هستش تا اینجا، این لوکیشن جنوبه و این لوکیشن غربه. خب ما مرکزمون هم میشه اینجا دیگه، بقیه جاها دیواره حساب میشه. در این محدوده اشیاء باستانی ما داریم در عمق 1 متر و 60 تا. بین 1 متر و 60 تا یعنی شما باید از 1 متر و 40 تا دیگه دقتتون از 1 متر و 40 سانت دقتتون به شدت بالا باشه تا 1 متر و 70 سانت. بین این 30 سانت خیلی دقت کنید که اشیای بیرون نریزه. دوستان عزیز، مبحث لوکیشن در آوردن خودش یکی از مباحث بسیار بسیار مهم هستش. ما چندین تپه باستانی اینجا زدیم، چه تپه‌هایی که چشم و عقل به سوی خودش میکشه، ولی دریغ از یک تک شی فقط یکی از 2 تا از تپه ها اشیاء باستانی دارن. الان این زمین کشاورزی حجم بیشتر بار نسبت به اونا داره، بیشترین برخورد و بازخورد و همگرا بودن آنتنا رو ما اینجا داریم که داریم لذت میبریم که تپه‌هایی به این زیبایی، به این فوق‌العاده طراحی زیبا و این همه سفالهای بسیار نفیس اون همه شی توشون نیست، ولی این زمین کشاورزی در پای تپه بهترین اشیاء باستانی ها داره. دوستان عزیزم امیدوارم در این پارت به نکات ظریفی دست پیدا کرده باشید. نکاتی هستش دوستان عزیز که طی پارت های بعدی خدمتتون عرض میکنیم. این نکاتی نیست که در کتابی گنجونده شده باشه یا در سایتی شما بخواید پیدا کنید. اینا را همگی دازور علی در خدمتتون هستش و انشاءالله به کمک دوستان و با همکاری و پشتیبانی شما من بهترین کتابم زیر چاپ دارم میبرم که این کتابم یادگار بمونه در امپراتوری ایران جهت معرفی دازینگ به کل جهان، که مردم بدونن با چه دستگاه قدرتمندی و با چه سرعتی میشه کار کرد. کدوم دستگاهی میتونه حداقل آقا 500 متر در 500 متر ظرف 1 دقیقه به شما بده؟ هیچی بابا. کدوم دستگاه میتونه 1 کیلومتر در 1 کیلومتر به شما بده؟ هیچی. ما دنیای
یعنی استان به استان جابجا میشیم برای پارتامون. الان بهترین لوکیشن داریم، اشیاء باستانی در عمق 1.60 متر قرار داره که من حاضرم دستگاه هر که شرط میبنده ورداره بیاره. اگر تونست این نقطه رو پیدا کنه و عمقش هم دقیق به من بگه، من 50 میلیون به حسابش 100 میلیون کارت به کارت براش میزنم. دوستان عزیز، مانا و پایدار باشه دوستان عزیز تا پارت های بعدی و نکات بی‌نظیری که در هیچ ذهنی نمی گنجه عزیزان من. پس خواهش میکنم در آوردن لوکیشن روی کار جزئی از اصول برنامه‌تون باشه. دوستی زنگ میزنه آقا من دارم حفاری میکنم، دوست عزیز شما شاید از نیم متریش رد شده باشه، از 20 سانتیش، از 10 سانتیش، من با چشمای خودم دیدم طرف از 10 15 سانتی جنس تو دیواره رد شده. دوستان عزیز روی لوکیشن کارتون همیشه دقت کنید و ابعاد کارا 20 سانت تا 30 سانت اضافه بگیرید. چه اشکالی داره؟ ما حداقل برداشت برای حفاری ها 1.5 در 1.5 میگیریم، شما 1.80 در 1.80 بگید، 1.70 در 1.70 بگید. این هیچ مانعی نداره و بیشترین کمک هم به کار میکنه. دوستان عزیز پیروز و پایدار، مانا و سرافراز باشید تا پارت آینده.